السلام علیکم. شوکت محمد با شما هستم و برنامه امروزه پیام نیوز را تقدیمتان میکنم. سرخط خبرها: مصاحبه با تروریست رقم 1641. شرکت حبیب نورمحمدوف در نخستین مسابقه MMA در ازبکستان. مارک زوکربرگ دخالت ایران و روسیه به انتخابات آمریکا را پیشگیری کرد. در شهر فرانکفورت آلمان یک چاره‌بینی در دایره جشنواره کتاب در فرانکفورت با تشبث عفو بین الملل و هماهنگی بنیاد هامبورگ برای افراد تحت فشارهای سیاسی برگزار شد. این چاره‌بینی سنه 22 اکتبر با زبان آلمانی صورت گرفت و قهرمان اساسی این چاره‌بینی همیرای بختیار، روزنامه‌نگار تاجیک پناهنده در اروپا، طول 1 ساعت سخنرانی کرد. همیرا بختیار ضمن سخنرانی فرقیت‌های فعالیت روزنامه‌نگاری در تاجیکستان و آلمان را مورد مقایسه قرار داد. همچنین چگونه مقامات تاجیکستان تلاش می‌کنند روزنامه‌نگاران، فعالان سیاسی و مخالفین را در اروپا تحت نظارت بگیرند، جامعه اروپا چه کار برای تاجیکستان کرده می‌تواند، کدام از ابرقدرت‌ها تأثیر بیشتر به سیاست تاجیکستان دارد و غیره از مندرجه صحبت همیرا بختیار در این چاره‌بینی بود. علاوه بر این، همیرا بختیار با سوال‌های حاضرین بابت حقوق انسان، آزادی بیان، تقدیر مخالفین، نپوتیسم، انتخابات، فهرست شخصان مایل به تروریسم که از جانب بانک ملی تاجیکستان ترتیب داده شده است جواب گفت. همیرا بختیار با 5 زبان حرف میزند. با چندین سازمان حقوق بشری بین المللی و دفترهای دیپلماتی ارتباط دارد. با رسانه‌های معروف چون انادولو آژانسی، موج آلمان، خبر آسیا و انستیتوت نیکوس جنگ و صلح همکاری کرده است. زمانی که در کشور قرار داشت و هنوز به دشمن ملت تبدیل نشده بود، در معروفترین رسانه‌ها از قبیل آسیا پلوس، آزادگان امروز فعالیت نموده است و حالا در رایخط نفران مرتبط به تروریسم بانک ملی تاجیکستان تحت رقم 1641 قرار دارد. برای خط نوی نفران ارتباط داشته با تروریسم بانک ملی تاجیکستان حداقل 7 روزنامه‌نگار وارد شدند که یکی از آنها همیرا بختیار است. خود او سبب در روی خط قرار گرفتنش را در آن می‌بیند که دیگر از آن مقامات امیدشان را کنده‌اند. همیرا بختیار در فعالیت‌های خود افتخارنامه پارلمان تاجیکستان برای انعکاس فعالیت مجلس نمایندگان سال 2011، جایزه میدیا آلیانس برای جسارت روزنامه‌نگاری سال 2012، جای اول همچون بهترین انعکاسگر انتخابات پرزیدنتی سال 2013 از طرف انستیتوت انعکاس جنگ و صلح و اینترنشنال میدیا ساپورت، جایزه بیورو عاید به حقوق بشر برای موقع فعال جامعه شهروندی در ژورنالیستیک سال 2014 و جایزه سوم انعکاس مسائل افراطگرایی و رادیکالیسم در جامعه را از طرف انستیتوت جنگ و صلح به دست آورده است. سال 2016 بعد از فشارهای چندین ساله مقامات از جمله تلاش ضرر جسمانی رسانیدن و یا آدمربایی در تیر ماه سال 2015 ترک کشور کرده است. حالا ما از همیرا بختیار خواهش کردیم که در برنامه امروزه ما شرکت کنند و به چندی از سوالهای ما درباره شرکتشان در این چاره‌بینی جواب گویند. خانم همیرا به برنامه ما خوش آمدید و می گفتید که چاره‌بینی که در آن شما سخنرانی کردید چه چاره‌بینی بود و چگونه به شرکت در آن دست یافتید؟ تشکر زیاد. بله، آخر هفته گذشته روزهای 19 20 یک سفر به درمشتات و فرانکفورت آلمان بود. رسما یعنی این سفر برای شرکت در چاره‌بینی جشنواره کتاب سالانه فرانکفورت هست که خیلی هوادار زیاد دارد و سالانه تا 200-250 هزار نفر از آن دیدن میکنند. خب در طبق عادت‌های آلمانی که تو اندازه آموختم اگر گویم اشتباه نمی شود،
جشنواره‌های دایر می شود. فرض کردیم سال 2018 جشنواره سیاحی جهانی بود و در دایره همچنین جشنواره‌ها مثل آزادی بیان یا اینکه جشنواره کتاب یا که سیاحی، سازمان‌هایی که در رابطه با حقوق انسان در عرصه بین‌المللی کار می‌کنند تلاش می‌کنند برای خود یک گوشه گیرند و در آنجا برنامه‌های مربوط به فعالیت خود را راه‌اندازی می‌کنند. خب ما برای شرکت در این چاره‌بینی تابستان به موافقه رسیده بودیم. این همون زمانی بود که من یک مکتوبی باز به عنوان سازمان‌ها و سفارت‌ها و دیپلمات‌ها نوشته بودم برای کمک کردن تا خانواده‌ام از فشاری کمیته امنیت یک کمتر آزادتر شوند. یعنی تلاش کردم از جامعه بین‌المللی دستگیری یا اینکه گویم صدا پیدا کنم تا آنها توسط نمیدونم فعالیت‌های خود از حکومت تاجیکستان دعوت کنند تا این گونه فشارها به خانواده‌ها قطع کرده شود. خب در رفت آن نوشتن این مکتوب بعداً چند نامه از سازمان‌ها اومده بود که یعنی ما می‌خواهیم کار انجام دهیم. خب گروه نامه‌نویسی کردن، گروه رسما اظهارات پخش کردن، دستگیری کردن، گروه خیلی تلاش کردن که در این باره بیشتر گفته شود، ملاقات‌ها دایر کردن، در رسانه‌ها نوشته شد و سازمان عفو بین الملل امنیستی اینترنشنال هم یکی از اون سازمان‌هایی بود که بلافاصله جواب داد و چون اولین چی میگن ادرسات من این سازمان هامبورگی هست که برای افراد تحت تعقیب سیاسی کمک میکنند. من با آنها نوشتم و توسط آنها دیگر رابطه ها برقرار شد. موضوع برآمدتان را شما خودتان معین کردید یا طبق برنامه مبتکر چاره‌بینی برآمد کردید؟ خیلی راستی گپ مصلحت ها طولانی بود که در این جشنواره ما چی گوییم که یک چیزی نو باشد، چی گوییم که توجهی هم اشتراکداران یا اینکه گوییم کارشناسانی که در اونجا هستن اون را جلب کنیم. خب چند مراتب جلسه گذراندیم، آنلاینی البته، تلفنی و صحبت ها داشتیم و بالاخره بعد شنیدن بعضی از مثال های من به خلاصه رسیدند که بهتر هست تا همین فعالیت های روزنامه‌نگاری را در تاجیکستان با آلمان قیاس کنیم. خب قیاس ما هم از این شروع شد که چون میدونید که دیگر روز جمعه این فهرست کاملا رسانه‌ای شد. منظورم فهرستی تروریستان تاجیک رو مقامات دولتی دوباره یعنی اپدیت کردن و گذاشتن که اونجا نام من هم وارد شده بود. صحبت ها دیگر از همین شروع شدن و مقایسه کردن ما هم همین بود که یعنی یک خبرنگاری که اگر خواهد آشکار درباره حقوق‌های سیاسی مردم در تاجیکستان و حقوق‌های حزب‌های سیاسی و یا اندیشه‌های حزب‌های سیاسی رو در این یا اون باره نشر کند، نتیجهش این هست. یعنی با این انجام می‌یابد که البته اونجا کمی قصه کردم که یعنی اول خیلی فشار می‌بیارن به هر راه و هر وسیله، مثل اول انانیم هجوم ها به طور انانیم خیلی زیاد بود با عنوان شخصی من، بعداً هجوم های تهمت و سیاه کردن و بدنام کردن در شبکه‌های اجتماعی توسط شخصیت‌های واقعی صورت گرفت که مثال موقعی شخصی اونها همیشه زیر سوال بود در جامعه. اونها شروع کردن برای تهمت نگاری کردن بر ضد من. بعداً تحت فشار قرار گرفت، فرض کردیم خانواده ام و با خانواده ام هم شرط ها خیلی گوناگون بودن. اول می گفتن که برگردد، بعد گفتن بر نگردد، بعد پیشنهاد کردند که خب اگر اونجا هم باشد چیزی در فیسبوک ننویسد یا اینکه اونجا باشد هیچ ملاقات نرود، در کنفرانس ها شرکت نکند. بعد خیلی قاطعانه طلب کردند که برگردم یا اینکه پدرم یا که خانواده‌ام رو زندانی میکنن. همینجا یک چیز را پرسم، هنگامی که از فشار و تضییق و سیاست نادرست حکومت تاجیکستان حرف میزدید، از بد گفتن یا سیاه کردن به هر حال حکومتدار باشند هموطن خود را در یک حالت ناگوار حس نکردید؟ این که سیاه نشان دادن وطن نیست، این اصلا سیاه کردن کسی نیست. من هیچ وقت قبول ندارم که یگان نفر وقتی بگوید که مثلا این همیشه منقد هست یا اینکه این همیشه سیاه میکند. نه، این حرف نادرست است.
من به این نظرم که روزنامه نگاران و روزنامه نگارایی که میخواهند واقعا فعالیت شفاف داشته باشند گناهی بغیر از واقعیت نگاری ندارند. من این رو هیچ وقت سیاه کردن نمیشمرم و هیچ وقت شرمم نخواهم داشت، به خاطر اینکه ببینید تاجیکستان یک کشوری هست که کاملا از لحاظ سیاسی و اقتصادی از کشورهای بین المللی وابسته هست و تنها کسایی که میتوانند وضعیت رو یک کمی در کشور با هر راه به قبل تغییر دهند مثل زیر فشار قرار نگرفتن خبرنگاران یا اینکه خانواده ها رو یکم آزاد گذاشتن تنها سازمان های بین المللی هست. دیگر از دستی کی چی میآید؟ در این جوربینی از شما چی سوال هایی کردند و شما چه پاسخهایی دادید؟ بیشتر یعنی که چی شد که به مشکلی گرفتار شدی و آیا فکر کردی که مثال بهتر هست همون شرط هایی که مثال مقامات در تاجیکستان میگذاشت که مثال اصلا موضوع سیاسی بیشتر هیچ ننوید، نه اینکه بیشتر اصلا دست کشم درباره چیزهای دیگر گذارم یا اینکه اصلا خبرنگاری رو بس کنم. بعداً سالها درباره این دفعه سالها خیلی زیاد درباره اون شد که ما چی کار کرده میتوانیم. ما از اینجا ایستاده، ما جامعه بین المللی، اروپا، آلمان، سازمان ها برای بهتر شدن وضع حقوق انسان در تاجیکستان چی کار کرده میتوانیم. این سالها خیلی زیاد بود و راستی گپ از این خیلی خوشحال شدم، چون یعنی نتیجه کاری ما فقط با همین می انجامد که بالاخره اودیتوریا توجه ظاهر کند و حتما چی میگوین میل پیدا کند برای یگان کاری انجام دادن. ببینید اینجا یک چیز معما است. اتحاد اروپا به تاجیکستان کمک اقتصادی میکند، بله؟ این هم باشد برای دموکراتیک کنانی و سالمگردانی جامعه. معلوم است که این مبلغ خلا در تاجیکستان به خاطر تقویت قدرت یک اولاد در رأس حکومت صرف می شود. به جای دموکراتی دیکتاتور غلبه کرده ایستاده است و به جای تحمل پذیری این مبلغ ها یک حکومت تندگرا به میان آورد که نتیجه این شد که هزارها مردم دیگراندیش سربگریز شوند و رو به اروپا بیارند. باز هم کشورهای اروپا این پناهندگان را کمک میکند، یعنی از حساب انداز مردم اروپا مصرف دوچند شد. فهمده شده چی میگم؟ آیا مردم آگاه اروپا این را نمیدانند و صدای بلند نمی کنند که چرا از حساب انداز ما که دموکرات و مردم سالاری رو میخواهیم دیکتاتور تربیه میکنید؟ ببینید تاجیکستان خیلی کشور خرد هست و آلمان به دهها، بیستها، صدها کشورهای دیگر کمک میکند و یک کشوری که 9 میلیون اهالی دارد خیلی نادیده میماند. این طبیعی است و طوری که گفتم طبیعی است که دولت‌ها و حکومت‌ها اول منفعت‌های سیاسی خود را در اون کشور به نظر می‌گیرند. برای همین هم مثلا مردم آلمان هنوزم خبر ندارند که این چی گپ هست در تاجیکستان و تاجیکستان عموما چگونه کشور هست. و برای همین هم مثلا ما در این جلسه گفتیم که یعنی وقتی که نهایت کار یک تصویری کامل از تاجیکستان پیدا کرده می شود مردم واقعا توجه ظاهر میکنند که بله این تاجیکستان هست و مشکلی هایشان این هست، ما برای اونها پول میدهیم ولی اما اونها باز دوباره اینجا میبایند و شکایت میکنند. تنها اونها حق دارند از حکومت خودشان طلب کنند که شما پول به کی میفرستید، یعنی شما باید برای ما حسابات دهید، چون میدونید که نظام‌های اروپایی خیلی شفاف هستند و دموکراتی هستند و مردم وقتی که فشار به حکومت میبیارد برای حسابات دادن که چرا شما یک کشور یک رئیس جمهوری رو دستگیری میکنید که بیشتر به نقض حقوق انسان دست میزند، این نتیجه میدهد. و خلاصه منم همین است که برای همین باید ماکسیموم با سازمان ها و رسانه ها کار کرد تا مردم اروپا از وضع تاجیکستان آگاه شوند. شما را بانک ملی تاجیکستان برای خط شخصان مائل به تروریسم تحت رقم 1641 وارد کرده است. آیا در این باره نیز حرف زدید؟ واکنش حاضرین چگونه بود؟ البته خیلی منم تلاش نکردم که همه رو ببینم که یعنی که چگونه قبول میکنند، ولی یک صدای اینجوری هو با وجود آمد، یعنی که خوب نیست، مثل همین یه چیز شاید باشد. و بعضی ها حتی اونایی که در صف پیش نشسته بودن دیگر آدم ببیند اونا رو به اختیار، اونا یعنی تبسم بر لبشون بود که یعنی چه مسخره بازی است.
و در رفت دیگر سوال و جواب و عموما دیگر صحبت و بحث ها دیگر اشاره به آن شد که یعنی هر کسی که در کشورهای دیکتاتوری میخواهد یک فعالیت آزادانه انجام دهد و کار خودش را انجام دهد پس بلا فاصله میتواند یک تروریست باشد. یعنی تروریست ها گوناگونند. شما در صحیفه فیسبوکتون گفتید که یکی از بند سخنرانیتون این مقایسه رسانه‌های تاجیکستان با رسانه‌های اروپا بود. من بین رسانه ها مشخصا مقایسه نگذاشتم. من بیشتر بین تقدیر روزنامه‌نگاران مقایسه یعنی فرقیت گذاشتم و مثال دیگری که مثال در مورد رسانه‌داری اونجا بود این بود که یعنی آنهایی که خیلی تلاش کردند که فضای اطلاعاتی در تاجیکستان کاملا یعنی خاموش نشود، چون ما میدونیم که 4-5 سال آخر تقریبا هیچ مطلب سیاسی در داخل خود تاجیکستان مثال در مطبوعات ما نشر نمی شود، چون اونها خیلی زیادی فشار هستند. این یک واقعیت است. بیشتر مثال رسانه های بین المللی درباره تاجیکستان می نویسند و مثال این تلاشی که مثلا بعضی ها انجام دادن که در بیرون یگان رسانه سازند و که حالا فعالیت کرده ایستاده است و این خیلی خوب هست. تقدیر مثال یک نفر دیگر فرهاد اودینایف که تلاش کرد مثال در مسکو هم باشد یک تلویزیونی اینترنتی به راه ماند تا برنامه هر روزه 15-20 دقیقه بود به نظرم داشته باشد که مردم رو آگاه کنند، یعنی آن چی میگذرد در کشور اونو تماشا کنند. متاسفانه تقدیر اون با چی انجامید این مثال آورده شد. این رو مثال آوردم یعنی برای فرقیت و احساس کردنی چی میگم فاجعه روزنامه‌نگاران تاجیکی. اون شخص دیگر حالا در زندان هست در بلاروس و اصلا مشخص نیست که تقدیرش با چی می انجامد و این چی میگویند پاسخ به همه آنهایی که میخواهند در بخش آزادی بیان در تاجیکستان و یا عموما مربوط به تاجیکستان کار کنند. درباره مناسبت‌های بین المللی و تاثیر ابرقدرت‌ها به سیاست تاجیکستان چی نظر دارید؟ آیا در این باره هم در چاره‌بینی گپ رفت؟ ما میدونیم که تاجیکستان هیچ وقت آزاد نبود، یعنی همیشه تحت تأثیر سیاسی روسیه قرار داشت. چی میگه اولین تصمیم ها در روسیه گرفته میشوند که بعدا در تاجیکستان صدا میدهند. هرچی بود نبود، حالا درست است که در زمان شوروی در سالهای 20 و 30 هنگام تقسیمات کردن دولت ها اتحاد شوروی کوشش کرد که مایده دولت ها سازد تا اداره کردن آن آسان باشد. این یک حرف دیگر مثلا ختم از بین رفت، زبانم نامش دیگر کردن. ولی با وجود این هیچ وقت تلاش خیلی زیاد برای کاملا از بین بردن زبان، برای کاملا از بین بردن فرهنگ، تاریخ، دین از طرف سیاست روسیه بیشتر ما احساس نمی‌کردیم، یا حداقل در نظر من. ولی چین چی کار میکند؟ ما میدونیم که چین یک کشوری خیلی آرام طبیعت هست که اونو حتی اژدهای خفته میگویند که دارد آهسته آهسته در تمام جهان پنجه پهن میکند. ما خبر رو خواندیم که همین چند ماه پیش بود یک کشور افریقایی رو بعد دادن قرضهای زیاد و طولانی دیگر خرید اون کشور رو. تاجیکستان هم میتواند همین تقدیر انتظار باشد که من هیچ وقت نمیخوام ببینید برای یک کشوری که 9 میلیون اهالی دارد، یک کشور 1.5 میلیارده میتواند کاملا به راحتی در ظرف 10-20 سال کاملا از خود کند. از لحاظی از بین بردن ملت دیگر منظوری من هست، چون البته وقتی که تأثیر چین زیادتر میشه و شرکت های چینی بیشتر میبیوند و اینجای ناگریز از ازدواج ها با چین خیلی زیاد میشوند، دیگر عائله های مشترک و آهسته آهسته گین چین غالب میبیاید برای با تاجیکان. من نظرم این است و این سیاست های ضد اسلامی که در تاجیکستان میبینیم و اون خبرهایی که از داخل چین رسانه های بین المللی می نویسند که چگونه حکومت چین مسلمانان رو در اویغور تحت فشار و تعقیب قرار میدهد، خب اینا اگر ما مقایسه کنیم پس در تاجیکستان هم همین چیز ادامه دارد. پس خلاصه می شود که این خواسته چین هست که یعنی گفتن میخواهید که سیاست های ضد اسلامی چین روی بردار
و در تاجیکستان تکرار می شود؟ بله، من به همین خلاصه رسیدم. نزد خودم حالا نمیتونم تا چه اندازه درست است نادرست و برای همین کاملا ضد آن هستم که تاجیکستان با چین همکاری کند و یا قرضهای طولانی مدت گیرد. ببینید حتی دیروز یا همین روز یک خبر دیگر در آزادی نشر شد که پارلمان تاجیکستان باز یک شرکت چینی رو از امتیاز جدا کرد. چرا؟ این همه سوال هایی که چرا بالاخره یک تصویر میسازد برای ما و جوابش این میشود که چین به خاموشی تاجیکستان رو گرفته ایستاده است که من به عنوان یک تاجیک هیچ وقت نمیخوام. تشکر به شما که با ما بودید. همیشه موفق و کامیاب باشید. سلامت باشید. اکنون چند خبر و رویدادهای دیگر را در گزارش همکارم صفیه بشنوید. در شهر دوشنبه ضمن یک جلسه سیاری مشترک هماهنگسازی رئیسان کمیته‌های مدافع و امنیتی پارلمان‌های دولت‌های اعضای سازمان عهدنامه امنیتی دست جمعی و کمیسیه دائمی این سازمان عاید به مدافع و امنیت وضع حربی و سیاسی منطقه آسیای مرکزی کشورهای عضو بررسی خواهد شد. طور نشریه فرج از پارلمان تاجیکستان خبر داده است جلسه روزهای 28-29 اکتبر برگزار می‌گردد. طبق منبع ضمن برگزاری جلسه درباره پیشرفت تصویب عهدنامه‌های بین‌المللی که در دایره سازمان عهدنامه امنیتی دست جمعی امضا شده است معلومات داده می‌شود. اینچنین درباره فعالیت سازمان جنگجوی دولت اسلامی و دیگر تشکیلات‌های تندرو در جمهوری اسلامی افغانستان و تهدید افزاینده صادرات اکستریمیسم و تروریسم به کشورهای عضو سازمان عهدنامه امنیتی دست جمعی معلومات خواهند داد. در جریان جلسه سیار ملاقات اشتراکچیان جلسه با رهبریت مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و رهبریت دیویزیای 201 فدراسیای روسیه در جمهوری تاجیکستان در نظر است. اشتراکچیان جلسه سیاری مشترک هماهنگسازی رئیسان کمیته‌های مدافع و امنیتی پارلمان‌های دولت‌های اعضای سازمان همچنین در مشق‌های حربی که در میدان تعلیمی لاهور می‌گذرند اشتراک می‌نمایند. در ازبکستان اگنتی اطلاعات و ارتباطات این کشور تصمیم دارد صاحبان سامانه‌ها، رسانه‌ها و بلاگ‌نویسان را از نشر مطلب‌ها و شرح‌های ممنوع آگاه کند و همزمان طلب نماید که مطلب‌ها و شرح‌های ممنوع دوام 24 ساعت پاک کرده شوند. اگنتی اطلاعات و ارتباطات ازبکستان قرار دیوان وزیران را در رابطه با این طلبات نشر کرد که در آن آمده است نظارت محتوای اینترنت با هدف عملی سازی طلبات قانون درباره اطلاعات راه اندازی می شود. صاحبان سامانه‌ها بلاگ‌نویسان وظیفه دارند که محتوا و شرح‌های به صحیفه‌شان ارسال شده را سنجند. آنها همچنین وظیفه دارند که اجازه ندهند مطلب‌های به قانونگذاری ازبکستان مخالف در صحیفه‌شان نشر شود. این هم در حالی است که در کشوری همسایه تاجیکستان خود حکومت گماشته‌های فیکی خود را با مبلغ و معاش تأمین کرده آنها را برای تحقیر و تهمت دیگر اندیشان ضیاییان روشنفکر کار می‌فرماید. استانیسلاف آسیف خبرنگار رادیوی اروپای آزاد رادیوی آزادی را که در این رسانه با تخلص استانیسلاف واسین کار می‌کرد یک دادگاه منطقه دونتسک اوکراین به 15 سال زندان محکوم کرد. طور خبرگزاری دن اطلاع داده است آسیف در جاسوسی، افراطگرایی و دعوت عمومی برای ویران کردن تمامیت ارضی متهم و محکوم به زندان شده است. آسیف 2 ایون سال 2017 در منطقه دونتسک ناپدید شده از آن زمان تا کنون در بازداشتگاه قرار داشت. جیمی فلای پرزیدنت رادیوی اروپای آزاد رادیوی آزادی در اظهارات خود تاکید بر این کرده که استانیسلاف باید بلافاصله آزاد شود. ژورنالیست 30 ساله یکی از چند ژورنالیست در دونتسک است که بعد یک قسم این منطقه زیر نظارت جدایی طلبان رو به روسیه در آمدن هم فعالیت روزنامه‌نگاری خود را ادامه داده است. ماه آگوست سال 2018 یک هیئت مشاوره آزادی مطبوعات کنگره آمریکا آزادی بلافاصله آسیف را تقاضا کرد و او را همچون یگانه ژورنالیست عنوان کرد که در قلمرو زیر نظر جدایی طلبان گزارش‌های منصفانه تهیه می‌کند. قبلا آزادی آسیف را سازمان گزارشگران بدون مرز هم تقاضا کرده از شیوه نگهداشتی او اظهار نگرانی کرده بود. مارک زوکربرگ مدیر کل و مؤسسه شبکه اجتماعی فیسبوک اعلان کرد که صفحه‌های کاربری شبکه را که از داخل ایران فعالیت می‌کرده است بسته است. زوکربرگ در مصاحبه با شبکه خبری NBC آمریکا گفته است ما توانستیم آنها را فعالانه شناسایی کرده از بین ببریم.
این نشانگری آن است که سیستم‌های ما اکنون بسیار پیشرفته‌تر از گذشته هستند. مدیر فیسبوک در جریان روند انتخابات پرزیدنتی سال 2016 که منجر به پیروزی دونالد ترامپ شد، زیر انتقاد شدید قرار گرفت. گفته می‌شد دولت روسیه از طریق فیسبوک در روند انتخابات پرزیدنتی آمریکا در سال 2016 به نفع کمپین انتخاباتی دونالد ترامپ اخباری جعلی پهن کرده است. حتی هفته گذشته کمیته اطلاعاتی پارلمان آمریکا هم که اکثریت جمهوری‌خواهان آن را اداره می‌کنند، با انتشار گزارشات تحقیقاتی دخالت روسیه در انتخابات سال 2016 آمریکا را اعتراف کرده است. حالا مارک زوکربرگ که مدیر گسترده ترین شبکه اجتماعی جهان است، پیش دستی کرده مدعی شده است از فعالشوی صحیفه‌های جعلی از داخل ایران و روسیه را که هدف آنها پراکندن اطلاعات نادرست و تفریق انگیز برای تاثیر گذاریدن در نتیجه های انتخابات سال 2020 آمریکاست، علاقه جلوگیری کرده است. رسا بعد یک ماه سنه 23 نوامبر در شهر تاشکند ازبکستان در تالاری هوما آرینا مسابقه محاربه آمیخته GFC 20 برگزار می شود. این نخستین مسابقه MMA در تاریخ ازبکستان است. طور رسانه‌های ازبکی خبر دادند در این مسابقه حبیب نورمحمدوف همچون مهمان فخری شرکت خواهد کرد. خودی حبیب نورمحمدوف نیز این خبر را به هواداران خود تصدیق کرده گفته است به این مسابقه دعوت شده است و حتما شرکت خواهد کرد. در صفحه اینستاگرام حبیب به هوادارانش اظهار کرده است که شرکت در اولین مسابقه MMA در تاریخ ازبکستان برایش باعث افتخار است. اینجا نهایت برنامه امروزی ماست. برنامه‌های دیگری ما را در شبکه‌های اجتماعی و پایگاه پیام نقطه نت پیگیری کنید. هر رویداد یا حادثه را شاهد شدید لطفاً به نوار گیرید و ثبت آن را به رقم 49 15 16 46 15 947 توسط پیام رسان‌های واتساپ، وایبر، ایمو یا تلگرام فرستید. مشتری شدن به شبکه یوتیوب ما، نوشتن نظر خود درباره نوار، پخش تگمه معقول شد و همچنین پخش تگمه زنگوله را لطفاً فراموش نکنید. این به شما امکان می‌دهد که برابر نشر نوارهای ما در یوتیوب شما در حال باخبر شوید. الها کامیاب باشید. با امید دیدار در روزی دیگر. خیر.